بله، داشتین زمانی رو تعریف میکردین که صنعت خودرو ایران بعد از جنگ دوباره شروع کرده بود به کار و پژو پارس و سمن شکل گرفتن و جایی بود که ما از چینی ها جلوتر بودیم، یعنی ما داشتیم با چینی ها قطع سازی انجام میدادیم و یه سری کارا رو ما داشتیم به چینی ها یاد میدادیم و حالا به روزی افتادیم که شمایی که یه زمانی پرچمدار کار بودین توی تولید و داشتیم با چینی ها کار میکنین، حالا ماشین چینی تو شرکتتون آوردین. البته اینو تای بحث میرسیم بهش که چرا این اتفاق افتاد. فکر کنید چرا این بلا اومد سر صنعت ما؟ والا من فکر میکنم یکی از بزرگترین معضلاتی که ما درگیرش هستیم، هنوزم درگیرشیم، و اون اینه که قدر علم و دانش بچه هامون رو نمیدونیم. ارزونترین متایی که توی این کشور هنوز یافت میشه مهندسیه. هیچ جای دنیا اینجوری نیست. یکی از دلایلی که ارزونه اینه که تقاضا براش نیست. مهندس ها از دانشگاه های بهترین دانشگاه های ما میان به چنگ که کار مهندسی بکنن، بلا فاصله میشن مدیر. این واقعیتی که وجود داره اینه که به نظر من این کور قضیه تو همین جاست. یعنی خیلی وقتا ما یک تناقضی رو داریم و یک سری از کسایی که خب به هر حال تصمیم گیر میشن و در مسند تصمیم گیری قرار میگیرن، احساس میکنن که باید ببینیم اون حالا شاید ژن ایرانیه، فکر میکنه باید بنزی مهندس هم بفهمه. وقتی نمیفهمه میگه خیلی خب پس من این باید درجه دو باشه. وقتی درجه دوش کردی دیگه کار درجه یک بهت نمیده. و این مسئله یک ریشه تاریخی داره و توی سالهای بعد از 80 هم شدت و حدت گرفت. یعنی مهندسا دیدن با حقوق مهندسی زندگی اونجوری که باید بچرخه نمیچرخه، چون ارزش رو نمیدن. یعنی برای کار مهندسی اون هزینه‌ای که باید پرداخت بشه نمیشه. بعد مثلا فرض کنی بنده به عنوان یه مهندس توی مجموعه که کار میکنم همون حقوقی رو میگیرم که فرضاً مثلا کارمند پشتیبانی هم میگیره، در صورتی که توی کشورهای صنعتی اصلا اینجوری نیست. و این شاید همون جایی بود که ما مهندسای خوبمون از دست دادیم. خیلی‌ها گذاشتن رفتن خارج، خیلی هایی که کار بلد بودن رفتن خارج. ناگفته نموند من مهر کامپارس و بچه دانشگاه صنعتی شریف و نمیدونم پل تکنیک اینا نساختم و بچه دانشگاه آزاد ساختمش، ولی بهشون فرصت دادم که خودشون نشون بدن. حتی بچه دانشگاه آره، ولی وقتی شما از مهر کامپارس کبیر و صنعتی شما... شریف هم داشتم و اومدن پیش من، ولی خیلی زود سر از آمریکا و کانادا در آوردن. ولی ما اون بچه ها رو نیروی دانشگاه آزادیتون هم وقتی شما از مهکان پارس رفتین همه رفتن خارج، یعنی همون هم نموندن. خب درسته، ببینید نه من نگرشون داشته بودم، ولی چرا؟ چون براشون ارزش قائل بودم، چون من اونجا همیشه میگفتم که خلاصه اینا فرق سر ما جا دارن. من هر روز صبح اول قبل از اینکه بیام تو دفترم میرفتم تو واحد مهندسی یه سلام علیک با بچه ها میکردم، یه خوشبشی میکردم. به هر حال این بچه ها رو فرستم تو خارج آموزش دیدن، تو بهترین جاها فرستمشون آموزشاشون رو دیدن و تربیتشون کردم. منتها خب مدیرهای بعد از من مثلا من یادم نفرات بعدی من میگفتن آقا ما به عنوان یه دپارتمان از خودروسازی هستیم، دیگه ما یه قطع ساز نیستیم. در صورتی که خب من معتقد بودم، اعتقادم داشتم اگه همون مسیر ادامه میدادیم و میرفتیم، امروز خیلی از مسائل مالی چیزا میتونستیم حل کنیم. من همون موقع یه شرکتی توی مالزی داشتم میخریدم که پلنت توی تایلندش امروز به اصطلاح در مجموع قطعات تریم مهر کامپارس و شرکت های دیگه تو کشور فقط همون یه کارخونه داره تولید میکنه. ولی اینا فرصت هایی بود که بین رفت به خاطر اینکه باورها با افراد میره. و بعدش هم روزی که خب مثلا خب قاعدتا ببینید وقتی که یه مدیری میره یه مدیر دیگه میاد تو مجموعه، وقتی تو شرکت صنعتی و تو کشورهای صنعتی دنیا نگاه میکنه میبینید یه ترانزکشن دارن، یه فاز انتقال دارن،
برنامه ها فیکس میره جلو، هیئت مدیره مجموعه میبینن، ولی وقتی شما ارزش برای خود کار قائل نباشید و بگید آقا ما میخوایم تیراژ تولید کنیم، که تو دهه 80 متأسفانه صنعت خودرو رفت به سمت تیراژ، کوالیتی دیگه فراموش شد، دفن شد. ببین وقتی کوالیتی نباشه مدیرام رفت، ارزشم دیگه وجود نداره. من یه زمانی برگشتم توی جلسه توی وزارت صنایع، همین 6 7 سال پیش بود، برگشتم گفتم دوستان من که دیگه پلیمر خوندم، اون موقع هم اتفاقا داشتم تو پتروشیمی کار میکردم، گفتم 1 کیلو به اصطلاح پلی پروپیلین میشه اینقدر ادیتیوهای مواد سپره، این مواد قیمت تموم شده شو رو تخته براشون حساب کردم 9000 تومان. گفتم چجوری میتونه صنعت خودروی ما الان مواد سپر بخره 4500 تومان، جز این که داره آشغال تزریق میکنه میده، جز این که دیگه اون آرمه کدایی که ما اون موقع داشتیم، ما اگه یه قطعه ای رو یک موادی رو میخواستیم تو مرکامپارس عوض کنیم، اول خودمون میگرفتیم مواد نه سورس تولید کننده، میخواستیم به جای این که مثلا از شرکت آ بخریم قرار بود از شرکت بی بخریم، مواد شرکت بی باید میومد تو آزمایشگاه ما تست میشد، تو دستگاه ما تست میشد، ما آزمایشگاهمون تایید میکرد، بعد میرفت آزمایشگاه سابکو یا سازگستر تاییدیهشو میگرفت، بعد میرفت آزمایشگاه حالا پژو یا هر کسی که صاحب برند بود تایید میشد، بعد اونجا یه کد صادر میشد میومد میشست توی سیستم ما حالا میتونستیم از اون بهم خرید کنیم. امروز اینطور چیزی هست؟ دیگه نیست. این اون مسیر برعکسه که رفتیم، یعنی از اون جایی که دیگه فکر کردیم که نه بابا اینا همش حرفه، و خیلی از شرکت‌هایی رو که واقعا دیگه اعتقاد به این نداشتن، که معتقد بودن آقا کارو باید بدیم بسپریم مهندسی رو بریم اونا بکنن، یه عده توی مملکت واقعا این اعتقادو دارن، و خب نتیجه‌ش هم میشه همین دیگه، وابستگی مطلق. و وقتی هم یه بحث تحریم اتفاق میفته، شما میبینین که یوهو ما دستمون بسته است، و اینا یه مسائلیه که ریشه های خیلی عمیقی داره، تو جایگاه خودش هم میشه بررسیش کرد که چرا این اتفاق افتاده، ولی فقط در خیلی خلاصه بهتون دارم عرض میکنم. برگرد به همون ریشه، همون سالهایی که شما تو ایران خودو داشتین با اون روش کار میکردین و روی طراحی داشتین میرفتین و روی محصولات جدید، همون موقع سایپا یه استراتژی دیگه ای داشت و فقط به تولید فکر میکرد. یعنی اون موقعی که آقای قروی توی ایران خودرو به طراحی محصولات جدید و آوردن در مورد طراحی موتور داشت فکر می‌کرد، در مورد طراحی پلتفرم فکر می‌کرد، توی سایپا داشتن فکر می‌کردن فقط پراید رو تولید کنن و ساخت داخل کنن، تیراژ ببرن بالا. همون روحیه سایپا تسری پیدا کرد تو کل صنعت خودرو ایران، که همین الان مشکل دارن سر حتی یه دونه موتور ساده رو نمیتونن داشته باشن، موتور روزا، و مجبورن این موتور 8 سوپاب رو با توربو به مردم عرضه کنه. یعنی اون تفکر سایپا اومد و حاکم شد به کل صنعت خودرو ایران. قبول دارین این حرفو یا ندارین؟ آره من قبول دارم اینو، دارم میگم ریشه درد تو همون جاست. ما شروع کردیم به تیراژ، فارغ از این که خیلی خوب من اگه دارم یه ماشین ارزون قیمته مثل پراید یا مثلا نیسان 3 تن باروری رو دارم تولید میکنم تو مجموعم، بعد بازار رو دارم عادت میدم به این، فردا باید جایگزین داشته باشم. از همون موقع باید کار میکردن روش، از همون موقع باید قدم برمیشن. نمیگم مثلا به هیچ وجه، بعضی موقع میگن همه چیز زیر سوال میبرنم، به هیچ وجه همه فعالیت هایی که شده توی مرکز تحقیقات سایپا، توی مرکز تحقیقات ایران خودرو، اتفاقاتی که افتاده، ولی حساب اینه که به قول یکی از بزرگان بود در زمان جنگ، دوستی داشتیم یه توپ خیلی بلند میخواست بسازه با لوله 40 متر، بعد اینقدر این انرژی رو این گذاشته بود که خلاصه یکی از مسئولین برگشت اون موقع گفتش که آقا اگه همه این پول و انرژی که برای تو گذاشتیم و میدادیم به یه نفر میخورد، با پاش الان بغداد رو بمباران کرده بود با توپایی که میزد. واقعیتش با اون چیزی که ما ریختیم این تو چی نتیجه گرفتیم؟ اینا مسائلیه که به هر حال احتیاج به، ببینید اصل موضوع رو من یه سوال دیگه ای دارم از خودم میکنم، از شما نه. صنعت خودرو استراتژی داره؟ نه، هیچ وقت نداشته. هیچ وقت هم نداشته. اومدن نشستن سالیان سال تو طی اون سالها در آوردن گفتن آقا ما 3 میلیون میخوایم خودرو تولید کنیم، این کارو بکنیم، این کارو بکنیم. اینا یک مسیر راه بود، ولی مسیر راه به کجا ختم میشد نمیدونستیم. آقا ما میخواستیم 100% خودمون طراح بشیم، میخواستیم بریم سرمایه گذار خارجی بیاریم، میخواستیم تحت لایسنس کار کنیم، میخواستیم CKD کار کنیم. چی کار میخواستیم بکنیم؟
که برسیم به اون 3 میلیون، برسیم به اون عددهای که به درستی هم ریخته شده بود. مثلا رو عددا نمیخوام صحبت کنم. بارها من گفتم ما الگوی کره رو میخوایم بگیریم، الگوی ترکیه رو میخوایم بگیریم، الگوی چین رو میخوایم بگیریم، کدوم میخوایم، از کدوم مسیر میخوایم بریم؟ اصلا نمیخوایم الگو هم ابداع کنیم. همین الان هست، یکشو میشه گرفت دیگه. وقتی مثلا نگاه میکنم، من یک دو ماه پیش با مسئولین صحبت داشتم سر بحث مرکز تحقیقات، آقای دولت شما اگه میخواین خیلی دلتون میخواد صنعت خودتون دخیل بشین، بیاین مرکز تحقیقاتی رو بودجهشو بدید. توی کره 38 تا مرکز تحقیقاتی خودرو وجود داره که با بودجه مستقیم دولت خدمات میده به صنعت خودرو. 5 تا مرکز تکنیکال هست که روی تکنولوژی صنعت خودرو دارن کار میکنن. برای همینم الان امسال سال 2020 هم نگاه کنید نوآورترین کشور دنیا شناخته شد. 34 تا دیگه هم مرکز تحقیقاتیه که دولت مدیریت میکنه ولی با سرمایه های بخش عمومی. بعد دوتا خودروساز دارن بحث انحصار میکنن. بابا کیا و هیوندایی که 90 خورده حدود 87-88% بازار کره دستشونه، کسی نمیاد بگه آقا شما انحصار دارین ایجاد میکنید. بهش میگن شما باید صادر بکنید. دولت میاد کمکشون میکنه. واقعیت شما مسیرها رو گم کردیم. اصلا یه جاهایی رفتیم، یه زمانهایی من عرض کردم با اون ایده تفکر اومده شده از بیرون از جنگ و اون منم و تویی که وجود نداشت و هممون ارادمون در جهت این بود که مملکتمون رو بسازیم، اون اصلا یه بحث دیگه ای بود. اگه همون روحیه حفظ میشد، امروز یه چیز دیگه ای میشد. گاهنم آقایون میگن خب این جناح بره کنار، اون یکی جناح میاد این کارو میکنه. خب ما دیدیم دیگه، همتون رو دیدیم. شما وقتی میایین به اونجا نمیرسید، به خاطر اینکه اصل موضوع رو باید اول درک کنیم. اصل موضوع اینه که باید صنعت ما به اصطلاح یه صنعتی باشه که صنعت خود رو یک دولتی نباشد، دولت حاکمیت نداشته باشه، نظارت داشته باشه، مالکیت نباید داشته باشه، سیاست گذار باید باشه. ولی نمیشود برادر من، نمیشود. خب آیا علی مراد، من فقط یه خواهش کنم سر موبایلتون یه کمی بیاریم پایین تر، خیلی ما توی کار رسانه میگیم شما هد داریم. بله خب بیشتر... خوب شد آره بیشتر بیارم. نه خوبه خوبه عالی خوبه نه خواهش میکنم. اتفاقا در مورد دولتی بودن که صحبت کردین، همون تیم بسیار خوب توی ایران خودرو که سمند رو شروع کرده بود و قرار بود خودروهای دیگه ای رو شروع کنه توی کلاس A توی کلاس B، همون به دلیل مدیریت دولتی اون زمان تغییر کرد و کل اون مدیرانی که پرورش یافته بودن از ایران خودرو رفتن بیرون و باعث شدن که بعدن همون جوانهایی که شما میگین تو مراکز تحقیقاتی هم پرورش یافته بودن، اونا هم به مرور زمان اومدن بیرون دیگه از مرکز تحقیقات ایران خودرو و اون مرکز تحقیقات ترکید. میخوام یه ذره در مورد مرکز تحقیقات ترکید، ما تو مرکز تحقیقات موتور هم نیروهای بسیار خوبی داشتیم توی فرایند طراحی EF7 که توی شرکت فیف آلمان انجام شد، ولی امروز 10-15 تا از همون بچه‌ها تو فیف کار میکنن. شما برید آخه همه اون بچه‌ها رو میبینید، همه اون چهره‌ها رو میبینید هستن. تنشه واقعیتش خب اینا رو باید نشست تحلیل کرد راجبش، درست میگه. خب حالا میخوام اینو میخوام ازتون بپرسم، بعد میریم سریع سراغ رنو. یه خلاصه ما بگید اون هدف گذاری بعد از سمن تو مرکز تحقیقات رو چیا بود؟ شما داشتین رو چیا کار میکردین؟ من یادم همون موقع وقتی میمدم مهرگان پارس میدم شما کلی داشبورد های مختلف طراحی کرده بودین که واقعا خیلی داشبورد های خوبی بوده حتی نسبت به طراحی الان، ولی هیچ کدومش تولید نشد. ما داشتیم رو نیو پیکان کار میکردیم. اسم پروژه بود نیو پیکان، اصلا هیچ ربطی به پیکان نداشت. منتها یه خودروی ارزون قیمتی که بیاد جایگزین پیکان بشه رو داشتیم کار میکردیم. در نتیجه خب هارد سارفیس نمیدونم داشبورد و اینتریور و فلان و تا طراحی اولیه‌اش هم با شرکت با آقای جوجارو تو ایتال دیزاین قرار شده بود انجام بدیم و کانسپت رو تعریف کرده بودیم که این کار انجام بدیم. توی مهرکان پارس هم واقعیتش ما یه سری داشبوردهایی که داشتیم طراحی میکردیم مال مشتری خارجیمون بود، بعضیاش رفت به نتیجه هم رسید دیگه. بعد بعضی از اون داشبورد هم کانسپت هایی بود که بچه ها رو من مجبور میکردم طراحی بکنن، کانسپت های جدید برای نسل های بعدی خود رو. چون ما همیشه کار میکردیم راجع به این موضوع،
نمیگم راضی بودم، ولی خب به هر حال خیلی نتایج خوبی رو داشتیم به دست می آوردیم. و مثلا مثال میگم براتون، ما اون موقع تو مرکامپارس روی این که شما تو ایرکاندیشن وقتی تو ماشین میشینین و علاقمندین بوی دریا بیاد، روی پلیمرای کار میکردیم که بتونیم این بو رو ایجاد کنیم. فرض کنیم مثلا یکی از کارهایی که ببینید اینا رو که میگم فردی نبینیمش، خب من میترسم بعضی از دوستان دلگیرشن، از من اصلا دوست ندارم دلگیرشن، ولی مثلا مثال میگم براتون، ما وقتی سمن دیولوب شد، خب داشبورد ولو رو با تغییرات که خود مرکامپارس داد به داشبورد چیز خوروند، ایر کاندیشن و اچوک 405 خوروندیم به سمن، ولی بلافاصله تو دستور کار قرار گرفت که یک اچوک غیر ولوی اصلا طراحی بشه. رفتیم خلاصه با یک دو تا شرکت صحبت کردیم و بچهای خودمون هم تجهیز کردیم و یک کارخونه هم قرار شد توی کرمانشاه بزنیم. ما رفتیم 3000 متر زمین گرفتیم، طراحی کارخونه رو تموم کردیم، رفتیم خط بریزینگ دیدیم، خط نمیدونم تزریق، من حدود 13-14 تا ماشین تزریق برای اونجا خریداری کردم، درست روزهای آخری که تو مرکامپارس بودم. از اونورم با یک گروه طراحی صحبت کردیم به همراه بچه‌های ما، چون ما هنوز اون موقع هنوز مچوریتی طراحی سیستم کامل نداشتیم، کنار اونا طراحی کنیم. یه شرکت ژاپنی ایتالیایی بود، یعنی با مگنتو مارلی شروع کردیم، با به اصطلاح با دنسو که دنسو اومد مگنتو مارلی رو خرید، با دنسو ادامه دادیم، یعنی تکنولوژی دنسو داشت میومد تو اون محصولی که ما می‌خواستیم بریم طراحیش هم قراردادم قرارداد طراحی و دیولپمنت بود، هیچ قرار نبود لایسنس و سی کی دی و این چیزا بخریم، چون من تو مرکامپارس یه شعاری داشتم که ما تحت لیسانس هیچ محصولی رو تولید نخواهیم کرد و هیچ وقت هم تولید نکردیم. حتی اون اچوک ولور هم که ما تولید میکردیم لایسنسش مال ایران خود بود، مال ما نبود و تنها محصول تحت لایسنس من هم بود. افتخار من هم این بود که ما خودمون دیولپ میکنیم. شما 405 مرکامپارس تحت لایسنس هیچ کس نبود، 206ش تحت لایسنس نبود، ما تو پژو به اصطلاح ام پی سی نامبر داشتیم تو قطعاتمون. در نتیجه واقعیتش امین جان، حالا چرا اینجوری شد و به اصطلاح به کجا رفت، اصلا یهو مسیر عوض شد. همون چیزی که شما میگین، همه گفتن آقا تیراژ تیراژ تیراژ، ما باید تیراژ تولید کنیم، ما اومدیم برای تیراژ مهندسیمون رو سر بریدیم، ما برای تیراژ اومدیم کوالیتیمون رو سر بریدیم و همه چیزمون شد تیراژ. و اینکه آقا باید رفاه تو اجتماع بره بالا، تیراژ باید بره بالا، خب کسی مخالف این نبود، فقط کافی بود از همون مهندسا بپرسن میگن آقا چه جوری میشه هم کیفیت رو نگه داشت، هم تیراژ رو برد بالا، هم مهندسی رو حفظ کرد. واقعیتش این اتفاق نیفتاد دیگه. اومدن باز یه بعدی دولتی ها فقط بحث تیراژ رو میدیدن و با مالکیت دولتی اومدن فشار رو گذاشتن رو تیراژ به قیمت این که اون مسائلی که اون چیزایی که به دست آورده بودیم از دست دادیمش. خیلی ساده است. هی بابا. خب حالا بریم بعد از اومدن شما بیرون از مهرکامپارس، پروژه تندر 90 که اون موقع معروف بود به ال90 شروع شد، همکاری مشترک با رنو. خب دو تا گروه بود دیگه اون زمان، شما خاطرتون است، آقای قربی و آقای کاتوزیان به دنبال این بودن که با فیات کار کنن و شما و آقای ویسه به دنبال این بودین که با رنو کار بشه. یک ذره توضیح میدین که چی شد اونا رفتن سمت فیات، چی شد شما رفتین سمت رنو و در نهایت پروژه رنو از کجا شروع شد، مخالفت‌ها سر چی بود و چه جوری شد که به ثمر رسید؟ شما اولین رئیس هیئت مدیره شرکت رنو پارس هم بودین. بنیان گذارش بله. آره خدمتتون عرض کنم که اول این دو تا رو مقایسه نکنید. اصلا دو تا موضوع کاملا متفاوتن. آقای قربی مرد بزرگی، ولی اون کاری که توی قالب شرکت خصوصیشون انجام میدادنش ربطی به پروژه ما نداشت. اولا پروژه ما رنو نبود. ابتدا بزنید از اینجا شروع کنم. من که از مرکامپارس دیگه جدا شدم اول سال 82 بود دیگه، اردیبهشت سال 82، من بیرون نیومدش آقای ویسه به من پیشنهاد داد یه شرکتی به نام توسعه صنایع خودرو ایجاد کنیم در قالب سازمان گسترش برای توسعه پلتفرم.
خب پس از اینجا بحث شروع شد. قدم دوم این بود که تو همون فاصله تو سازمان گسترش با مشورتی که با ایران خودرو و سایپا کرده بودن گفتن آقا ما یه پلتفرم مشترک میخواییم برای دوتا خودروساز که بتونیم اقتصادی تر بکنیم، فرهنگ و کانسپت پلتفرم مشترک بیاریم و بعد این پلتفرم مشترک بشه که پاور ترین به روز داشته باشه دیگه. پلتفرم 405 هم خیلی قدیمی شده بود و پراید هم که خب آوت دیت بود همون موقع هم. و یه محصول جدیدی رو وارد کنیم، سایپا برای خودش خود رو طراحی کنه، ایران خودرو هم برای خودش خود رو طراحی کنه، دو تا مرکز تحقیقات هم میتونستن این کار انجام بدن، فقط هنوز به لول پلتفرم نرسیده بودن که قبوله تا اونجا که بودیم که. و این که میگن آقا به اصطلاح آقای ویسه یا سازمان گسترش اصلا مخالف دیولپمنت داخلی بودن، اصلا اینجوری نیست، چون تو قرارداد هست، اصلا ترمش هست تو قرارداد. ولی به اصطلاح ما اومدیم و یه تندر گذاشتیم، از توی شرکتایی که پیشنهاد فرستادن برای همه فرستاده شد، برای پی اس فرستاده شد، برای فولکس واگن فرستاده شد، برای فیات فرستاده شد، برای رنو نیسان هم فرستاده شد، برای ژاپنیا، کره، یا برای همه فرستادن. من یادمه یه تعداد زیادی بود، اونی که بهترین جواب بود برای این تندر داد و تقریبا به صورت چارچوب پیشنهادی سازمان گسترش پذیرفت رنو بود و شخص آقای شوایتزر پشت اومد تهران، اون موقع مدیر عامل رنو نیسان بود. و دلیلی که میگم شخص ایشون به خاطر اینکه من برای این آدم به عنوان یک مدیر جهانی خیلی سالم و خوب خیلی خیلی احترام قائلم، نه برای آقای کارلوس کونا، برای ایشون. خلاصه من از ایشون چون خیلی چیزا یاد گرفتم. من یه توضیح فقط بدم، من فقط آقای علی‌مدی توضیح به دوستان بدم، شاید ندونن. آقای شوایتزر قبل از اینکه آقای کارلوس کون مدیر گروه رنو نیسان بشن، مدیر گروه رنو نیسان بودن و ایشون کسی بودن که آیه گون رو فرستادن برای نجات نیسان و نیسان نجات پیدا کرد و رنو رو هم ایشون یعنی آیه شوایتزر نجات دادن. بعد پروژه ایران رو وقتی که میشنون ایشون همزمان داشتن با شرکت داچیا کار میکردن برای اینکه شرکت داچیا رو احیا کنن و من یادم سال 82 ایشون با جت شخصیشون بلند شدن اومدن ایران. بفهمین یعنی مرد باری کله با افسزت. به هر حال ببینید بحث در واقع رنو اینجوری شروع شد، اصلا ربطی به پروژه آقای قروی نداشت، اصلا اسکیلی که آقای قروی اینا میخواستن با فیات کار کنن هیچ ربطی به این موضوع نداشت. حداقل تا اونجایی که من دخیل بودم ما هیچ کاری بر علیه اون دوستان انجام نمیدادیم و ندادیم که بخوایم مثلا دخل و تصرفی بکنیم. حالا این که مثلا آقای کاتوزیان بعدم پرچم بخش خصوصی رو گرفت و گفتش که این بخش خصوصی رو چنان کرد و چنان کرد که اصلا نبود که، ایشون داشت چرمن تولید میکرد اون موقع، اصلا حتی فیاتش هم مطرح نبود. بنابراین واقعیتش این یه مقدار خلط مبحثه که اصلا این دوتا رو کنار هم ببینیم. ولی در مورد خود به خدمتتون بگم، شرکت توسعه صنایع خودرو تشکیل شد، قرار بود شرکت مادر تخصصی باشه، متاسفانه باز مثل یک سری از تصمیماتی که مقطعی گرفته میشه برای اینکه به اصطلاح ایران خودرو و سایپا بتونن دخیل بشن تو این پروژه، اومدن سهام این شرکت رو 52% دادن به اون دو تا شرکت، 48% هم بود برای سازمان گسترش، بنده مدیر عاملش بودم. مسئولیتم هم شد که بیام در یکی از سخت ترین مذاکرات تاریخ خودرو رو انجام بدم، چون من هم باید با سایپا مذاکره میکردم، هم با ایران خودرو مذاکره میکردم، هم منافع سازمان گسترش رو حفظ میکردم، هم با رنو مذاکره میکردم، یعنی یک مذاکرات 4-5 سره داشتم. ولی خب الحمدلله به لطف خدا یه قرارداد خیلی خوبی بسته شد. تو اون قرارداد خب ما خیلی از کانسپت‌ها رو بستیم، یکیش یه بحثی بود به نام نیوکو که هیچ وقت اتفاق نیفتاد. بعد که قرار بود ما خودروی در واقع به اصطلاح این خودروی ال90ی که بعداً ایران خودرو و سایپا تولید کردن، اینا قرار نبود اینا تولید کنن، قرار بود اون نیوکوه تولید کنه و من تمام تلاشمو میکردم که رنو بیاد صاحب زمین بشه توی این مملکت، سرمایه گذاری وسیع‌تری بکنه که ما صنعت خودرومون و کلن اقتصادمون از ضربه پذیری دور بشه، چون وقتی سرمایه خودشون اینجا باشه
کمتر به فکر این میفتن که آسیب بهمون بزنن، چون به خودشون هم آسیب میخوره. و ما با این موضوع شروع کردیم، قرارداد ال90 رو بستیم. خب آخرای دوره دولت آقای خاتمی هم بود. خب دوستان جدیدی که داشتن می اومدن، یکی از پروژه هایی که علاقمند نبودن اصلا در اون دولت شکل بگیره اتفاقا همین پروژه بود. خیلی هم اصرار داشتن که این پروژه رو ما بذاریم بماند، که خب ما انجامش دادیم. ما انجامش دادیم، شرکت رو ثبت کردیم، شرکت رنوپارس متولد شد. و متاسفانه بعد از اینکه آقای احمدی نژاد تشریف آوردن، تقریبا آقای طهماسبی 2 سال این پروژه رو بی دلیل و بی منطق نگرش داشت. بعدا هم گفتم ما قرارداد اصلاح کردیم، من چیزی نمیگم. هر کسی که دوست داره بره بخونه ببینه اون صفحه تکرار بعضی از ترمای قرارداد هست یا نیست. من هیچی نمیگم، قضاوت میذارم به تاریخ. ولی 2 سال پروژه تاخیر افتاد، ولی الحمدلله خدا رو شکر این پروژه حاصلش یه خودرویی بود که امروز هم هر دفعه من تو هر ماشینی بشینم بگم آقا از ماشینتون راضی هستی، میگه خدا پدر مادر اونایی رو بیامرزه که این ماشین رو آوردن توی مملکت. و من امروز اثرات این پروژه رو تو قطع سازی ها میبینم، اثرات این پروژه رو تو خودرو سازی ها میبینم. امروز ما یک سری از سیستم هامون، حتی توی بهمن که هیچ وقت با رنو کار نکرده، ما خیلی از سیستم های رنو جاری شده تو اینجا، چون بچه هایی که اونجا دوره دیدن الان پیش این ور کار میکنن و با خودشون تکنولوژی رو آوردن. کلی از بچه های صنعت خودروی ما رفتن تو شرکت های مختلف رنو دیدن. یک کوچولو هم یه چیز دیگه هم بگم که ثبت بشه پیش شما. وقتی این کار داشت انجام میشد، من اومدم به سایپا پیشنهاد دادم که آقا شما بیاین حداقل یه چینجی روی این محصول بدیم. گفتن چجوری؟ گفتم من کار میکنم. من رفتم شرکتی که تو ایتالیا قطعات رو برای داچیا طراحی کرده بود و پیدا کردم. این ایتالیایی ها خبره اینن که ارزون در بیارن همه چیزو. من عاشق چشم‌بسته چیز ایتالیا نیستم، و بیشتر آلمانیا و فرانسوی اگه قرار باشه بگیم تو خارج کار کردم، کار کردم. ولی همیشه این سولوشن رو میشه تو ایتالیا پیدا کرد. رفتم شرکت رو پیدا کردم، با هم نشستیم یه کانسپتی تعریف کردیم، قالبایی رو در آوردیم، یه تغییرات اساسی رو ال90 تعریف کردیم که برای ال90 پارس خود رو انجام بدیم. چون من به پارس خود رو خیلی علاقمند بودم، چون میدونستم پارس خود رو یه تولید کننده خوبی خواهد شد این زمینه. و بردم سایپا، بعد بهشون گفتم آقا این رو میتونیم اجرا کنیم. اون موقع من تو رنوپارس هم کار نمیکردم، تو ایتکو هم نبودم، حتی گفتم به عنوان شخص خصوصی آوردم این کار رو بهتون ارائه بدم. مثلا اونا گفتن آ میلیون، من گفتم نصف آ تقسیم بر 2 من این کار رو براتون انجام میدم. ولی از اونجایی که به قول یکی از بزرگان میگفت که آقا این اصلا عاشق CKD هم، گفتن اینو میتونی به صورت CKD تحویل بدی؟ گفتم نه، اصلا من فقط کار طراحی رو انجام میدم. چرا ال90 رو تولید کردم، پلتفرم رو رفتن سراغش؟ چون CKD میخواستم. و واقعیتش یه سوال CKD بزرگ برای من همینه، یه سوال بزرگ خیلی برای من همینه. همیشه میگفتم ما مشکل پلتفرم داریم، ولی پلتفرم تندر 90 رو از طریق قرارداد در اختیار اینا قرار گرفته بود. یعنی میتونستن رو پلتفرم تندر 90 هم ایران خودرو و هم سایپا خودرو طراحی کنن. اون دیزاین داشتن دیگه، اصلا اون دیزاین طراحی خودشون بود. آره، ایران خودرو همیشه این بهونه رو می آوردن که پلتفرم پژو هست. به هر حال خودتون میدونید ایران خودرو خیلی تمایل داشتن با کار کردن روی محصولات پژو، ولی سایپایی ها که اصلا پلتفرم نداشتن. چرا هیچ وقت سایپا نرفت روی این پلتفرمی خودرو طراحی کنه که الان این مشکلات رو نداشته باشه؟ حالا CKD شیرین تره دیگه. واقعیتش بی درد است، یه دیگه طراحی میکنم، ما تولید میکنیم دیگه، ما پول داریم میدیم، یعنی قطع میخریم. والا یعنی این ذهنیت سایپا بود که حتی حاضر نشد رو پلتفرم آماده خود رو طراحی کنه و همیشه مونتاژ کار کیا بود و چینی ها وقتی بودن. حتی بعدها بارها مثلا ما تو وزارت صنایع تو شورای سیاست گذاری خود رو گاهن این بحث مطرح میشه، من میدم مدیران ایران خودرو سایپا میان رنو شکایت میکنن بابت رنو پارس. بعد من بارها بهشون گفتم آقا 49% شما اونجا سهام دارین، 3 تا عضو هیئت مدیره دارین، رئیس هیئت مدیره مال شماست، خب برین تو شرکت خودتون مسئله تن حل کنین، برای چی میارین تو شورای سیاست گذاری؟ بعد متاسفانه
آدمایی که اونجا بودن، اعضای هیئت مدیره که اونجا بودن، شاید وظیفه‌اش رو درست بلد نبودن. به هر حال ما تو بحث بعدی رنال بهتون میگم که چه اتفاقاتی افتاد. آره بعدی میرسیم، فقط چون تندره جالبه، یه خاطره یه زمانی برام تعریف می‌کردین، میگفتین رفته بودین توی مرکز تحقیقات رنو و داشتن این محصول جدید داچیا رو طراحی میکردن و شما یه سری نظرها میدادین و اینا، اونا رو تعریف میکنین، شاید برای مردم هم جذاب باشه. خب آره، اون محصول رو بر اساس یه مقدار بر اساس سلایق بلوک شرق طراحی شده بود دیگه، چون برای رومانی طراحی شده بود اولش. رنو یه کانسپت به اصطلاح اکسس لول تعریف کرد که خیلی موفق شد. الانم رنو رو تنها گروهی که نگرش داشته سر پا همون اکسس لولشه، تو داچیا و تو ترکیه و تو روسیه و تو مراکش و خلاصه توی هند و غیره که این اکسس لول ها نگرش داشتن و اینا اومده بودن. خلاصه ما اونجا رفتیم با بچه ها دیدیم این ماشین اصلا خیلی اصلا قیافش اصلا نمیخوره. همینجوری هم ما همیشه یه مشکلی با طراحیش داشتیم، مردم هم دارن تا حدودی. ما خلاصه یه خورده همچین ظریف مریف و رو خطوط صاف و به اصطلاح منحنی بیشتر چیز داریم تا خطوط صاف و چیز کمونیستی، ولی اونا خب سلایقشون خب اونجوری بود. خلاصه ما دیگه اونجا همونجا یادم ماشینه چیز بود، بچه‌ها شروع کردن روش خط کشیدن، به طراح گفتن آقا میشه اینجا یه دونه خط بندازین حداقل این گردیه خارج بشه، یه خورده این صندوق عقب این کوچیک‌تر به نظر برسه، بعد نمیدونم مثلا شیشه عقب یه مقدار ببریم عقب‌تر. 20-30 تا مسائل طراحی رو ما همونجا دوستان و خود ماها مطرح کردیم که اینا رو همه رو پذیرفتن و اعمال کردن. اون چیزی که بعدن اومد بیرون همه اون خط و خطوطی که بچه‌ها کشیده بودن روش بود و من خودم باورم نمیشد که مثلا خب ما اینقدر ایده داشته باشیم راجع به بحث طراحی، اونم تو مرکز تحقیقات رنو که خودش حتما رفتین دیگه، خودش یه ابهتیه و 15,000 نفر توش کار میکنن، آدم مثلا میره اون توی یه جوری شده. آره مخصوصا با ولی... این وضعیتی که تحقیقات تو صنعت خودرو ایران داره. آقای علی مرادی الان من دیدم یه سری مخاطبای پیام مستقیم میدن که صدای شما چون میکروفون تماس میگیره مثل اینکه صدای شما ای بابا ای بابا بذار من به دست بگیرم اینا دیگه، از اینجوریه به دست بگیرمش. آره ببخشید الان... نه نه باشه باشه ببخشید، شما ببخشید بچه‌ها ببخشید. نه خواهش می‌کنم ببینید بسید یکی دوتا مطلب راجع به ال90 بگم. بگو سوالتو بگو. بگین من سوالم رو میگم بعد این یکی دوتا نکته رو نگه دارین. من یادم همون موقع من رو بردین یک زمینی رو به من نشون دادین و گفتین اینجا رو نگاه کنی ساختمون قرار بشه مرکز مهندسی رنو توی خاورمیانه و هیچ وقت اتفاق نیفتاد. خب این یکی از دردهای منه چون ما تو اون قرار داد من خیلی چون گفتم من بیسم مهندسیه، خیلی تلاش کردم که چیز مهندسی رو بگیرم و اون فضایی رو که ایجاد کرده بودم قرار بود کار مهندسی بشه توش و ما تو قالب اونجا دو سه تا کار قرار بود انجام بدیم که هیچ کدوم انجام نشد. یکی این قرار بود قطعات بدنه رو شرکت توسعه صنایع خودرو بزنه، بعد موتور KM4 رو من با رنو به صورت یه ساید اگریمنت ایجاد کرده بودم بین ایدکو و رنو که ما در ایران تولید کنیم و منتها به این شرط که ما تمام استاندارداری رو حفظ کنیم. 250,000 تا موتور، 350,000 تا گیربکس از ما سالیانه بخرن. ما تو بررسی هایی که انجام دادیم هیچ کدوم از شرکت های موجود داخلی توانایی این کار رو نداشتن، در نتیجه ما تصمیم گرفتیم که این کار رو به صورت یه شرکت مستقل انجام بدیم. اتفاقا من بعد از مطالعات امکان سنجی جغرافیایی که کردیم به این رسیدیم که تو تبریز انجام بدیم. واسه من رفته بودم تبریز، داشتم زمین میگرفتم و داشتیم خلاصه فعل انفعالات خلاصه لودرها رو آماده میکردیم زمین رو شخ بزنن و از فردا شروع کنیم به اصطلاح سطح و تسطیح زمین برای ساخت کارخونه موتور و گیربکس در واقع به اصطلاح موتور تندر 90 و گیربکس تندر 90 و بسازیم با اون پیش فرضی که اون قدم صادر بکنیم. و چون میدونی که موتور ما عوض کردیم دیگه، اون چیزی که داچیا تولید میشد K7M بود، این K4M بود،
این 16 سوپاپه بود، اون 8 سوپاپه بود، اصلا خیلی با هم فرق میکرد. این موتور در موتور مگان بود که ما تو مذاکرات تونستیم رنو رو متقاعد کنیم این موتور رو بذاریم روش، و اصلا لوگوی رنو رو آوردن برای اولین بار رو خاطرهای اکسس رو ایران آورد که بعدن دیگه رنو تو کشته برای دیگه هم استفاده کرد. در نشه بیدیم واقعیتش، خب ما اونجا بودیم توی خلاصه تهران، تصمیم گرفتن که موتور رو بدن مگا موتور که تا امروز ساخت داخل نشده، بعد گیرباکس رو بدن به اصطلاح چرخشگر که یک دو سال پیش به ساخت داخل کامل رسید، و متاسفانه اصلا پروژه از مسیر بدنه هم قطعات بدنه هم به صورت ساپلای بدن به چیز، و خیلی جاها مثلا اینا بچه ها میگفتن که آقا خب این خوبه، میگفتم خوب نیست، چون وقتی من این کار انجام بدم بدنه سازی رو میخواستیم بدیم به رنو پارس، عملا سرمایه رنو رو میآوردیم درگیر میکردیم، پول میآوردن فقط صرفا برای قالب و نمیدونم دفتر و مهندسی و غیره و غیره، پول نمیآوردن، پول آوردن ولی باش قالب ساختن، باهاش برای تامین قطعات سرمایه گذاری کردن، قرار بود واحد مهندسی تشکیل بشه ما بتونیم کارهای مهندسی کامل انجام بدیم. رنو پارس واحد مهندسی داشت ولی بیشتر در ساپورت همون قطع سازی بود، بیشتر از اون نبود، ولی ما میخواستیم یه پله بریم جلوتر. از همینجا من میرم جلو میگم همون داچیا، ما رفتیم در زمانی که ما مذاکره میکردیم رفتیم داچیا رو دیدیم توی شهری به نام پتیش توی رومانی بود، باور کنیم وقتی ما رسیدیم اونجا در طول روز بود، به ما گفتن هم ماشین پیاده نشین چون اینجا سگای هار داره، سگای وحشی داره تو کارخونه، ممکنه بهتون حمله کنن، اجازه بدیم با ماشین بریم تو سالن، سکیوریتی در ببنده بعد پیاده بشید. تا بالای زانو میرفتین شما تو گل، اصلا یک جای وحشتناکی بود. امروز اونجا بالاترین، الان چند ساله به عنوان یه پلنت بالاترین تولیدو داره تو اروپا میده، دو تا مرکز تحقیقات اونجا تشکیل شده و حدود تعداد حدود 700-800 تا مهندس تو رومانی دارن کار طراحی میکنن برای دیگه، اصلا داچیا محصولاتش خودش داره طراحی میکنه. همین اتفاق اون موقع اصلا مراکشی وجود نداشت، الان 320 هزار تا تو مراکش داره خودرو تولید میشه، سه تا پلنت زدن رنویا، بعد حدود 60 الی 70 درصد محصولات مراکش داره صادر میشه، کلی درآمد ایجاد کردن. خب باید اینا رو پاسخ بدیم به تاریخ، بگیم خب علی مراد لطفا چرا این کارا رو کردی که به اینجا رسیده. آیا علی مراد اگه اجازه بدیم من نکته در مورد این مراکش بگم، اون موقع کسی که توی ایران رنو فرستاده بود تو ایران کار یاد بگیره یک مراکشی بود توی بخش تامین قطعه شما، همین آدم بعدن شد مدیر رنو در مراکش و این سایت تولیدی عظیم رو زد، یعنی حتی از تجربهشون تو ایران استفاده کردن برای مراکش و متأسفانه مدیر قطعات بدنه رنو پارس هم بعدن شد مدیر عامل اویاک رنوی ترکیه، از اینجا رفت یراز توی مدیر عاملیش. حالا میخوام این نکته خیلی تلخو بدم، میخوام یه نکته تلخو بگم شما تعریف کنیم بقیه شو. من یادم اون موقع اولین مدیر عامل رنو پارس یک آقای آلمانی بود به اسم گابریل، یه روز تو دفترش نشسته بودیم داشتیم مصاحبه میکنیم، گفتم خب برنامه بعدیتون چیه؟ یه خودروی کشی شبیه مثلا یه خودروی خیلی کوچیک تو کلاس A، گفت قراره اینو تو ایران بزنیم که من فهمیدم کویت بود. بله رنو کویت بود. بله. و بعد گفت ببین من اینجا بررسی کردم دیدم شما چقدر مهندساتون خوبه، میخوام مرکز تحقیقات رنو رو خارج از اروپا بیاریم و توی ایران بزنیم. از هند سر در آورد. چرا این اتفاق افتاد؟ یعنی چرا رنو کوید از هند سر در آورد؟ چرا مرکز تحقیقات رنو از ایران از هند سر در آورد؟ چی کار کردیم که این اتفاقات خوب توی صنعت خودروی ما رخ نداد؟ خب وقتی که یه پروژه خوبی رو شروع می‌کنید، استارتش رو می‌زنید، موتورش رو روشن می‌کنید، بعد دو سال جلوش صد می‌بندید نمی‌ذارین حرکت کنه. هی گاز میده، گاز میده، خب نیمسوز میشه، قربونت برم. دیگه نمیتونه بره. اصلا مثال مکانیکی براتون میزنم دیگه، چیزی نمیزنم. و بعدم خب متاسفانه بحثای تحریما پیش اومد و مسائلی که دیگه خب خارج از کنترل ما بود اونا دیگه. آره ولی این خیلی قبل از تحریم بود. ولی خیلی قبل از تحریما بود. آره سال 84 اتفاق افتاد. اون موقع تحماسبی تو مجلس بودن، مگه اشتباه نکنم مجلس هفتم، و مخالف پروژه تندر 90 بودن. بله. ایشون اومدن در دولت های احمدی نژاد، رفت آقای توکلی و اینا رو هم چیز کرد و بله. ما یه 6 ماهی هم رفتیم اصل 90، بعدن هم ثابت شد که خب ادعایی که آقایون کردن غلطه و کار بله. درستی کرده بودیم. آیه طهماسبی بعدم که یه طهماسبی وزیر شد و یه دو بله. سالی هم اونجوری نگه داشت. بله. خلاص. بله آیه طهماسبی شد وزیر
صنایع در دولت احمدی نژاد، اولین وزیر صنایع دولت ایشون هم بود و جلوی پروژه تون در 92 سال گرفت و بعد رنویا پروژهشون رو بردن به هندوستان. شما اون روزا چیکار می‌کردین؟ من محکوم شده بودم دیگه. روزا کاره من تنها کاری که از دستم بر اومد بعد از این قضایا انجام دادم، خب یه دوره رفتم شروع کرد تلاش کردم که با امایه یه قرارداد ببندم بیام کامیونای سنگین تو کشور تولید کنیم. با مشارکت با کرمان خودرو شروع کردم که خب بعدا متوجه شدم که خب آقایون خیلی علاقمند به ساخت نیستن و دیگه خب مسیرمون فرق میکرد، که اونا نگرشمون فرق میکرد، جدا شدم. بعد یه مینیبوسی رو وارد کردم یه تعدادی برای تبصره 13، برای اینکه می‌خواستن همین آقای احمدی نژاد و دوستان بحث تبصره 13 رو داشتن با بازسازی حمل نقل و که خب من یه مقدار این کار با اونا همکاری کردم و بعدم دیگه واقعیتش خب اون سالیان سال رو تقریبا ما رو از صنعت خودرو تو همون واردات و غیره اون تنبیهی که باید می شدم شدم، بابت اون کاری که نباید می کردم کرده بودم که بیشتر ال90 بود. و بعد هم دیگه به اصطلاح چیز شدیم دیگه، من رفتم دیگه از صنعت خودرو، یه مدتی رفتم پتروشیمی و کارهای پلیمری می کردم و تو صنعت پتروشیمی دو سه تا پروژه میان دستی انجام دادم. چی شد دوباره برگشتیم به صنعت خودرو؟ خب من ریشم که خودرویه، هیچ وقتم مطلق که دور نشده بودم، بالاخره کارهای مشاوره و مشورتی برای دوستان دیگه انجام میدادم. دیگه بعد که زمانه های دکتر روحانی که اومدن دیگه شروع کردم روی صنعت خودرو کار کردم، تو وزارتخونه به عنوان مشاور وارد شدم و به اصطلاح خیلی زود بحث سرمایه گذاری مشترک مطرح شده بود در گروه سایپا، با رنو داشت مذاکره میکرد که کار اصلا پیش نمیرفت، که منو فرستادن اونجا که کمکشون بکنم، که خیلی زود فهمیدیم که بابا سایپا اصلا با اینا نمیخواد کار کنه، فقط داره میچرخونتشون. خب رسیدیم به اصل ماجرا، رسیدیم به اصل ماجرا. آیا علی مراد تعریف کنید چه اتفاقی افتاد که قرارداد دوم رنو که بزرگترین قرارداد تاریخ صنعت خودروی ایران، چه قبل از انقلاب چه بعد از انقلاب بود، و رنو قرار بود برای اولین بار به عنوان یک شرکت خارجی در ایران به صورت مستقیم تولید انجام بده، به نتیجه نرسید؟ نمیدونم چه اتفاقی داره میفته همین جان، باتری من داره تموم میشه. میخواین من یه سیو میگیریم، یه سیو میگیریم، یه 10 دقیقه رو شما تو شارژ میشین، 10 دقیقه رو دیگه بهتون برمیگیریم. خوبه اینجوری باشه؟ باشه، بذار من بذارم، چون هی داره شما رو قطع و وصل میکنه. باشه، من 10 دقیقه بهتون برمیگردم. باشه، باشه، برمیگردم. باز بذارم، خدافظ.